من حسین رسام، تحلیلگر ارشد بخش سیاسی سفارت انگلستان در تهران هستم و از حدود 5 سال پیش در این سفارت استخدام شده و دارای مدرک تحصیلی فوق لیسانس می باشم. وظیفه اصلی من، فکر کنم اینجا نیاز به اشاره باشه بهش، در سفارت جمع‌آوری اطلاعات و اخبار مورد نیاز انگلستان از طریق ارتباط با مرتبطین سفارت در تهران و شهرستان ها که از عناصر سیاسی و حزبی گروه های خاص بودن و عمدتا با اونها به تبادل نظر می پرداختیم بود. و بعد از اینکه نظرات این در واقع مرتبطین خودمون رو دریافت می کردیم، گزارش هایی رو که متکی بر این نظرات بود اینها رو برای لندن ارسال می کردیم. اگر از بفهمید در مورد شکل ارتباطگیری سفارت انگلستان من خدمتون عرض بکنم، سفارت انگلیس با توجه به محدودیت شدید دیپلمات‌ها در تماس با ایرانیان و ترس از این که عملیات جمع‌آوری اطلاعات و اخبار از طرف اونا و ارتباط گیریشون با عوامل ایرانی افشا بشه، اقدام کردن به استفاده از کارکنان محلی بخش سیاسی. در همین ارتباط بود که به بنده و سایر کارکنان محلی سفارت دستور داده شده بود که باید با ایجاد شبکه منابع نسبت به تامین اخبار اطلاعات مورد نیاز انگلستان اقدام کنیم. من در طول 5 سالی که در سفارت انگلستان کار میکردم حدود 130 مرتبط داشتم و متحد شده بودم که در سال گذشته و همچنین امسال با افزایش حدود 50 نفری اونها تعدادشون رو به 180 نفر برسونم. تماس و ملاقات با مرتبطین ایرانی عموماً در رستوران ها و کافی شاپ ها و مکان های عمومی انجام می شود اصولا و سعی می شود که این تماس ها در محلی غیر از سفارت صورت بگیره و مطالبی هم که در این جلسات مورد گفتگو قرار می گیره به اطلاع مقامات لندن خواهد رسید. بخش عمده مرتبطین ما رو افراد به اصطلاح روشنفکر و کسانی که به نوعی نسبت به حاکمیت فعلی دارای زاویه بودن تشکیل می داد. در همین رابطه بیشتر ارتباط ما با اصلاح طلبانی مثل بود. البته من اینجا باید بگم که متاسفانه دوستانی مثل این آقایون به راحتی با دیپلمات‌های خارجی، خبرنگاران خارجی صحبت می‌کردن و این مشکلی بودش که ایجاد می‌شد که ما هم به حال با اینها ارتباط گیری کرده بودیم. همچنین سفارت انگلیس برای گسترش شبکه مرتبطین خودش از یه شیوه دیگه هم استفاده میکرد که من الان خدمتتون توضیح میدم. اون در واقع استفاده از بخش VIP سفارت بود. این یه شیوه دیگه بود. سفارت سعی میکرد از افرادی که داره دسترسی تو حوزه های مختلف باشن، به خصوص افرادی که از جامعه اصلاح طلب باشن، بخشی رو به نام بخش VIP در کنسولگری سفارت انگلیس که متصدی امور ویزا هستش تأسیس کنه. این بخش تأسیس شدش و در این بخش توسط دیپلمات‌های بخش سیاسی که بعضاً زارن مزنون به فعالیت اطلاعاتی هستن، به همراه دیپلمات‌های از بخش ویزا، از افرادی که متقاضی ویزا بودن ویزای انگلستان، حالا برای خودشون یا برای بستگانشون، دعوت میشد که بیان بخش ویزا، بیان بخش VIP تا با اونا گفتگو بشه. به این ترتیب یه ارتباط اولیه برقرار میشد و ضمن بررسی وضعیت فکری و دیدگاه های این افراد و همچنین میزان علاقمندی اونا به ادامه ارتباط، به نوعی ترتیباتی انجام میشد که ملاقات های بعدی هم با اونا بتونه صورت بگیره. و بعد از این مرحله بود که ملاقات‌های اولیه که انجام می‌شد، تماس‌ها عمدتاً به خارج از سفارت منتقل می‌شد. شیوه دیگری هم بودش برای در واقع ایجاد ارتباط و کشف مرتبطین جدید برای سفارت که از طریق شورای فرهنگی بریتانیا یا هم بریتیش کانسل انجام می‌شد. یکی از بخش‌های دیگری که در ارتباط با گسترش شبکه مرتبطین خیلی کارایی داشت و برای شناسایی افراد دارای دسترسی، در واقع دسترسی به اخبار اطلاعات مورد استفاده قرار می گرفت، خصوص کسانی که حالا گرایشی هم نسبت به انگلستان داشته باشن، این شورای فرهنگی بریتانیا بودش.
از مهمترین بخش های بریتیش کانسل میتونیم به دو بخش بورس ها و پروژه ها اشاره کنیم. حالا اینا در واقع کارکردشون چی بود؟ که در واقع این دو بخش نقش بیبدیلی در داخل شورای فرهنگی بریتانیا بازی میکردن. یکیش تلاش برای این در واقع در چهار محور بوده. یکیش تلاش برای ایجاد مرتبطین جدید و تشکیل بانک اطلاعاتی در مورد کسانی که باشون ارتباط داشتن. حالا این به چه منظور استش؟ دیتابیسی تشکیل می شد، یعنی در هر دوره از امتحانات آیلتس که مثلا برگزار می شد چیزی حدود 2000 نفر مثلا شرکت می کردن، که خب از این 2000 نفر چیزی حدود 400 نفرشون قبول می شدن در امتحان. ولی چیزی که اتفاق می افتاد این بود که خب یه دیتابیس 2000 نفره وجود داشتش، اسم، فامیل، مشخصات، سطح تحصیلات، ارتباطات این آدم ها، گذشتشون، و این امکان رو ایجاد میکردش که در مقاطع بعدی بریتیش کانسل با اینا تماس بگیره و ارتباطاتی با این افراد برقرار بکنه. محور دوم این بود که تلاش میکرد بریتیش کانسل، شورای فرهنگی بریتانیا، برای تاثیرگذاری در سیستم مدیریتی کشور از طریق اعطای بورس‌های مختلف، از طریق برگزاری دوره‌های مشترک با سازمان‌ها و نهادهای حکومتی. مثلا پروژه میگرفتن با مثلا وزارت بهداشت یا یکی دیگر از وزارت خونه ها. این پروژه تو حوزه ممکن بود حوزه بهداشتی باشه، ممکن بود در جای دیگه در حوزه اجتماعی باشه، در حوزه فقر باشه، در حوزه فرهنگی باشه. و توی این پروژه که انجام میدادن خب هم اطلاعات جمع آوری میشد تو حوزه مختلف، و همین که یه تلاش صورت میگرفتش که اون حوزه مدیریتی که مربوط به این امور می شدن تحت تأثیر قرار بگیرن. محور سوم در واقع شناسایی و جذب نخبگان بود از طریق اعطای بورس های مختلف، مثل بورس شیولینگ که بورس مخصوص وزارت خارجه انگلیس هستش و هر سال تعدادی از در واقع فرهیختگان و فارغ التحصیلان دانشگاهی اقدام می کردن، داوطلب می شدن برای اینکه این بورس ها رو دریافت کنن. در حوزه‌های خاصی هم بود این بورس ها و در دانشگاه های انگلستان برگزار می شد که از شرط های اون هم این بودش که اینها برن اونجا، افرادی هم انتخاب می شدن که با استعداد باشن، توانا باشن، جزو نخبگان کشور باشن، و شرطی هم که در واقع مورد نظر قرار می گرفت این بود که اینا برن انگلستان درس بخونن در این دانشگاه با بورسی که داده میشه و برگردن کشور. در واقع پروژه درازمدتی بود برای تحت تاثیر قرار دادن رهبری و مدیریت فکری آینده کشور، کسانی باشن که تمایلاتی در واقع داشته باشن. و محور چهارم تلاش در جهت دستیابی به پیشرفت‌های علمی کشور بود. این تو حوزه خوب جاسوسی علمی و صنعتی قرار میگیره و تحت پوشش کمک به پروژه‌های دانشگاهی و تحقیقاتی و غیره بود. بریتیش کانسل می اومد پروژه‌های مشترکی می گرفت با دانشگاه‌های کشور، با مرکز علمی کشور. این پروژه‌ها رو در واقع سرمایه‌گذاری می‌کرد، کمک می‌کرد، از در واقع اطلاعات علمی که در انگلستان در دسترس بود استفاده می‌کرد. ولی اتفاقی بعدش می‌افتاد این بود که حالا یا تدریجاً پروژه رو می‌بردن به سمت انجامش در خود انگلستان یا دستاوردهای این رو مورد استفاده قرار می‌دادن. من یک حوزه دیگر رو در واقع توی گسترش نفوذ اینجا فکر می‌کنم نیاز باشه اشاره بکنم و اون NGO ها هستش. در همین راستای سیاست‌های خصمانه دولت انگلیس علیه جمهوری اسلامی، راهبرد و سیاست دیپلماسی عمومی یا پابلیک دیپلماسی به عنوان یکی از اساسی‌ترین شیوه‌ها و روش‌های تاثیرگذاری در جوامع مورد هدف توسط انگلستان دنبال میشه و سفارت انگلستان هم در تهران در حال یه بودجه سالانه‌ای بالغ بر 300 هزار پوند از لندن دریافت می‌کردش برای به اصطلاح کمک به انجیوهای ایرانی، که این یکی از حوزه‌های اصلی می‌شد که در اون در واقع ارتباط‌گیری می‌شدش از طریق دیپلماسی عمومی و سعی می‌شدش و سر سفارت که در این عملیات تاثیرگذاری‌ها بر سیاست‌ها و راهبردهای این انجیو صورت بگیره. حالا کاری هم که برای این تاثیرگذاری می‌شد جمع‌آوری اطلاعات و اخبار بود،
در حوزه های اجتماعی، فرهنگی و سیاسی. و خب یکی از دیپلمات های سفارت انگلستان خیلی فعالتر بود در این زمینه، آقای تامس برن که دبیر دوم سیاسی سفارت بودن. تام برن تو زمینه ارتباط گیری و پرداخت کمک های مالی تخصیصی از طرف دولت انگلیس به انجیوهای مختلف در سراسر کشور نقش ویژه‌ای داشتش. و همونطور که عرض کردم به حال پروژه های مختلفی هم با انجیوها برگزار می شدش، تو حوزه‌های مختلف بودش، ولی اون چیزی که اینجا محور بود و اون چیزی که اهمیت داشتش در واقع گسترش شبکه بودش و تاثیرگذاری و توانای بیشتر سفارت برای جمع‌آوری اطلاعات اخبار. خب به حال وقت راجع به وزارت خارجه انگلستان صحبت کردن و راجع به بی بی سی هم صحبت نکردن. یکی از در واقع کارکردهای اطلاعات و اخبار جمع‌آوری شده توسط کارمندان محلی سفارت از مرتبطین سفارت این بود که این گزارش‌هایی تهیه می‌شد در تهران و برای بررسی و تنظیم سیاست‌های لندن نسبت به ایران اینا برای وزارت امور خارجه انگلستان در لندن مخابره می‌شد. در همین خصوص برخی از این اطلاعات اخبار ارسالی تبدیل به سیاست‌های کاری از سوی لندن می‌شد، از سوی دولت انگلستان، خب طبیعی هم است. و بخش از این سیاست‌ها هم به شبکه فارسی بی بی سی ابلاغ می‌شد و توسط اون هم به اجرا گذاشته می‌شد. و خب به حال شبکه بی بی سی و گردانندگان شبکه بی بی سی با توجه به برد رسانه‌ای که بی بی سی داره تلاش می‌کردن که اگر به خاطر داشته باشین 6 ماه قبل در واقع این شبکه راه اندازی شدش، قبل از انتخابات عوض میخوام، در اون زمان راه اندازی شدش و تلاش بسیار زیادی کردن که مخاطب گیری بکنن، ضریب نفوذ در واقع در مخاطبان ایرانی ایجاد بکنن. در دور انتخابات هم میبینیم که چیزی حدود 80% برنامه های این شبکه و بعد از دور انتخابات به موضوع ایران در واقع اختصاص داده شده بود، که این رو باید در چارچوب تلاش بی بی سی برای تاثیرگذاری و انجام الغاءات مختلف در نظر بگیریم، مثل بحث شایع تقلب فیلم مثلا مطرح می شده، شروع می کردن تو برنامه نوبت شما رجوع بحث کردن، یا تو برنامه مختلف بی بی سی، یا تو مقاطع مختلف یه موضوعی که شاید حتی در اینجا هنوز خیلی مهم نبود یا اصلا مهم نبودش، این رو به یک باره می دیدین که بی بی سی با توجه خاصی داره بهش میپردازه. اگر اجازه بفرمایید ریاست محترم دادگاه، من در مورد تحرکات سفارت انگلستان هم در انتخابات دهمین دوره ریاست جمهوری و مسئله پس از اون خدمتون عرضی داشته باشم. حدود 4 ماه قبل از انتخابات جلسه تشکیل شد در سفارت انگلستان با حضور دیپلمات ها و کارمندان بخش سیاسی سفارت و با تدوین دستورالعمل دریافتی که از لندن رسیده بود بررسی تحولات انتخاباتی در دستور کار تمامی کارمندان محلی بخش سیاسی قرار گرفت که در همین رابطه طی ملاقات‌های متعدد با مرتبطین در اماکن بیرون از سفارت از جمله رستوران‌ها، کافی‌شاپ‌ها که پیشتر عرض کردم خدمتون و دفاتر برخی از فعالین سیاسی به ویژه جناح اصلاح طلب جمع‌آوری های اطلاعات اخبار از اونا انجام می شد و جلساتی به صورت منظم و روزانه در سفارت تشکیل می شد که تو این جلسات روزانه که ما در سفارت داشتیم حالا این اطلاعات اخبار جمع‌آوری شده مورد بررسی قرار می گرفتن، تحلیل می شدن و برای لندن ارسال می شدن. این کار یعنی ملاقات با مرتبطین هم در تهران هم در دیگر استانها با حضور دیپلمات انگلیسی به طور فعال پیگیری میشد و این سفرهایی که حالا به شکلی سفرهای استانی سفارت انگلستان بود، این سفرها هم تا 2 روز قبل از انتخابات انجام میشد و جمع‌بندی صورت گرفته بود نسبت به انتخابات، در مورد بررسی صورت گرفته بود در مورد میزان مشارکت مردم هر استان،
در انتخابات و گرایشات اونها نسبت به نامزدها و اینه که در واقع نامزد در چه وضعیتی هستن از جهت رأی. من اینجا لازم میبینم که اون در واقع دستورالعملی که ارسال شد برای ما از طرف لندن یک دستورالعمل در واقع دو صفحه‌ای بودش، این حوزه‌های مختلفی رو تحت پوشش قرار میداد، ولی حوزه مهمی که اینجا در واقع وجود داشتش دیدگاه‌های رهبری بودش، مقام معظم رهبری نسبت به انتخابات، اینکه ایشون چه دیدگاه‌هایی دارن، آیا گرایش خاصی نسبت به هیچ کدوم از کاندیداها دارن، معیارهایی که اعلام میکنن در مورد کاندیداها و انتخابات به چه صورت هستش، همچنین ائمه جمعه نمایندگان مقام معظم رهبری در ارگانها و نهادهای مختلف، آیا اظهار نظرهای اینا و نکاتی که اینا به اونا اشاره میکنن جهت خاصی رو دنبال میکنه، آیا حمایت از یک کاندیده خاص رو دنبال میکنه یا خیر، همچنین تکیه خاصی صورت گرفته بود، از ما خواسته شده بود که توجه خاصی در واقع داشته باشیم نسبت به سپاه و بسیج و نقششون در انتخابات از جهت فرماندهان سپاه، دیدگاه های فرماندهان سپاه در مورد انتخابات، در مورد اینکه آیا گرایش ویژه‌ای به هیچ کدوم از کاندیداها وجود داره، آیا مسئله خاصی رو میخوان مطرح کنن یا غیره، همچنین به حال حوزه‌های دیگه‌ای با اسکرم به حال ارتباط با مرتبطین بخش مهمی از کار ما بود، گفتگو اینها و جمع‌آوری اخبار اطلاعات به حال در این چارچوب صورت می‌گرفت. از جمله فعالیت‌های دیگر دیپلمات‌های انگلیسی در موضوع انتخابات، تلاش اونا بود در جهت پیدا کردن مرتبطین در ستادهای انتخاباتی نامزدها، که در این راستا من میتونم به تلاش‌های الکس استنفیلد که دبیر اول سیاسی سفارت انگلستان در تهران هستن برای ملاقات و مذاکره با چند نفر از اعضای ستادهای انتخاباتی نامزدهای مختلف اشاره بکنم، و همینطور یکی دیگر از دیپلمات‌ها از سفارت به اسم آقای تام برن دبیر دوم سیاسی سفارت انگلستان بودن که تحت پوشش توریست به ستاد انتخاباتی آقای موسوی و آقای احمدی نژاد در رشت و قم، شهرهای رشت و قم رفتن ستاد انتخاباتی این دو کاندیدا، و همچنین ستاد آقای موسوی در تهران. از دیگر حالا از این قسمت که بگذاریم، از دیگر برنامه سفارت انگلستان در موضوع انتخابات دهمین دوره ریاست جمهوری، ملاقات الکس فینفیلد دبیر اول سیاسی سفارت انگلستان با برخی نفرات وابسته به حزب اعتماد ملی و دفاتر تبلیغاتی آقای میرحسین موسوی بود. همینطور ما با یکی از مشاورین ستاد انتخاباتی آقای موسوی پیرامون مسائل مرتبط با انتخابات و همینطور اتفاقات مربوط به بعد از انتخابات و اختشاشات تماسای مستمری داشتیم و از طریق من بعد از انتخابات در واقع این تماسا ادامه پیدا کرده بود. در یکی از این ملاقات هم که ما داشتیم به همراه آقای الکس فینفیلد با ایشون قبل از انتخابات راجع به مسئله انتخابات و گرایش و این مسئله صحبت کردیم. حالا ما با این پروسه رو داریم، میایم جلو، در واقع جمع‌آوری اطلاعات اخبار از طرف سفارت انگلستان صورت می‌گرفت در مورد انتخابات و میرسیم به روز انتخابات و اعلام نتایج اولی انتخابات و پیرانچه اون آقای احمدی‌نژاد پیروز شدن. در اولین گزارش ارسالی هم که بعد از انتخابات برای لندن داشتیم، بر روی ادعای تقلب از سوی یکی از طرفین انتخابات سفارت انگلستان در واقع تاکید کرده بود. حالا بعد از انتخابات ما یه روند پیگیری مسائل انتخاباتی رو داشتیم پیش از اون، بعد از انتخابات هم طبعا این روند ادامه پیدا کرد، حوادث بعد از اون هم همینطور، و طبق دستور سفارت از کارمندان محلی خواسته شده بود که حضور فعال داشته باشن در تجمعات و اختشاشات غیرقانونی همراه با دیپلمات انگلیسی که به خصوص دو تا دیپلمات اخراج شده آقای تام برن و پول بلمی، اینجا میتونم بهشون اشاره بکنم، آقای تام برن از بخش سیاسی و آقای پول بلمی از بخش ویزا،
و حالا من مصادیقی رو هم میتونم خدمتتون بدم در مورد حضور این دیپلمات ها در این تجمعات. یکی آقای تام برن، دبیر دوم سیاسی سفارت انگلستان، در مبارخه 24/3/88 در درگیری و تظاهرات خیابان های صنایع مطهری ایشون رفته بودن. آقای الکس فینفیلد، دبیر اول سیاسی سفارت انگلستان، در مبارخه 24/3/88 در درگیری و تظاهرات خیابان های صنایع مطهری حضور داشتن. پاتریک دیویس، کاردار سفارت انگلستان، در راهپیمایی غیرقانونی خیابان انقلاب تا دانشگاه شریف حضور داشته. سم مورگان، دبیر سوم مطبوعاتی سفارت، در مبارخه 25/3/88 حد فاصل خیابان های مطهری و شریعتی ایشون حضور در تظاهرات و درگیری غیرقانونی داشته. مورد پنجم آقای تام برن، دوباره دبیر دوم سیاسی سفارت، در مبارخه 28/3/88 در راهپیمایی آرام خیابان انقلاب حضور داشته. و همچنین آقای پل ولمی که پیشتر اشاره کردم بهشون، معاون بخش ویزای سفارت بودن، در مبارخه 28/3/88 در خیابان فردوسی روبروی منوچهری مبادرت به عکاسی از تجمعات میکردن. آقای سام مورگان، باز دبیر سوم مطبوعاتی سفارت انگلیس، در مبارخه 27/3/88 در خیابان کریم خان، جایی که راهپیمای آرامی داشت برگزار میشد، ایشون حضور داشته. و اینجا شاهد ذکر هستش که الکس فینفیلد، دبیر اول سیاسی سفارت انگلستان، از احدی از کارمندان محلی درخواست کرده بود تا صبح روز پس از تجمع غیرقانونی میدان بهارستان از آثار تخریب به اموال عمومی گزارش شریع کنند، که در واقع میشه روز چهارم تیر فکر میکنم، چهارم تیر ماه. همچنین در تاریخ، باز در تاریخ 28/3/88، سفیر انگلستان در ایران آقای سایمون گست همراه با پاتریک دیویس که کاردار سفارت میشن، نسبت به مشاهده راهپیمایی آرام و غیرقانونی طرفداران موسوی اقدام کرده بودن. یکی دیگه از اعضای بخش سیاسی بودن، دبیر سومی بودن، آقای دومینیک رودز، پیشون در دو مقطع لباس سبز پوشیدن و در میان مردم ظاهر شدن. البته هدف او ایشون از پوشیدن این لباس به نوعی اظهار طرفداری نسبت به جریان سبز بوده. آخرین مورد حضور، که البته مربوط به روز انتخابات میشه، حضور آقای الکس فینفیلد بود در حوزه رأی‌گیری میدان حفاظ نارمک در روز رأی‌گیری مورخ 22/3/88 و گفتگو با تعدادی از رأی دهندگان به منظور پیشبینی مشارکت مردم در انتخابات و همچنین بررسی میزان علاقه اونا به هر یک از کاندیداها. این مربوط به، در واقع همونطور که عرض کردم، مربوط به دوره انتخابات و بعد از انتخابات میشه. توی دوره بعد از انتخابات به شکل خاص گزارشگیری از طرف آقای سفیر صورت میگیره، آقای سایمون گست، در خصوص مباحث قبل و بعد از انتخابات. حالا این گزارشگیری ها به چه صورته؟ آقای سفیر انگلستان هر روز صبح ساعت 9، این یه برنامه روتین در واقع بخش سیاسی بودش، ساعت 9 با تمام اعضای بخش سیاسی هم از دیپلمات ها و کارمندان محلی جلسه داشتن و آخرین اخبار و اطلاعات جمع‌آوری شده رو دریافت می‌کردن و طی گزارش به لندن ارسال می‌کردن. سفیر انگلستان نیازمندی‌های در واقع اخبار اطلاعاتی خود رو در موضوع تجمعات غیرقانونی و اختشاشات در قالب 8 سوال کلی از کارمندان محلی درخواست داشت تا اونها، یعنی کارمندان محلی شامل من، با گفتگو با مردم شرکت کننده در تجمعات، این تجمعات غیرقانونی که در خیابان‌ها برگزار می‌شد، پاسخ آن سوالات رو دریافت و گزارش کنند. سوالاتی که ایشون مطرح کرده بودن، در واقع اون 8 محوری که مطرح کرده بودن برای گزارش‌هایی که از طرف کارمندان محلی تهیه بشه، به این ترتیب بودن: یکی اینکه در سطح شهر چه اتفاقی داره می‌افته؟ دو، موازه جناح‌های مختلف در خصوص نماز جمعه 29/3/88 مقام معظم رهبری به چگونه هستش؟ یعنی هر کدوم از این جناح چه موضع‌گیری کردن و چه نظراتی رو ابراز داشتن؟ سوم، تلاش در جهت به دست آوردن اسامی دستگیر شدگان
در روزهای بعد از انتخابات، حالا بخش از فعالین سیاسی، بخش از افراد دیگری یا اختشاشگران در واقع دستگیر شده بودن. لندن از ما خواسته بود که تا جایی که میتونیم اسامی کسانی که دستگیر شدن در این روزها رو به دست بیاریم. چهارم، پیگیری اطلاعات مربوط به تجمعات غیرقانونی و اختشاشات شهرستانا بود، از طریق مرتبطین تماس تلفنی برقرار بکنیم، چون در واقع اینترنت یا به حال رسانه‌های خارجی مطالبی مطرح می‌شد در مورد وضعیت در شهرستان‌های دیگه و از ما خواسته شده بود که از طریق مرتبطینمون چک کنیم ببینیم که در اون شهرستان‌ها وضعیت به چه ترتیب هستش و آیا در واقع صحت و سقم این اخبار رو چک کنیم. پنجم، تلاش در ملاقات با چهره‌های شاخص نزدیک به کاندیداهای معترض در دوره بعد از انتخابات، ببینیم با این چهره‌های شاخص صحبت بکنیم و ببینیم نظرات در واقع اون کاندیدای معترض به چه گونه هستش. محور ششم، ریاست محترم دادگاه تلاش برای به دست آوردن دلایل و مدارک معترضین بود نسبت به بروز تقلب در انتخابات. اینا در واقع چه مدارک و دلایلی دارن در مورد بروز تقلب در انتخابات. هفتم، تحقیق درباره چگونگی پیشبینی تظاهر کنندگان از روند حوادث در آینده بود، که این از در واقع گفتگوهایی که حالا با مردم عادی ممکن بود صورت بگیره در این تجمعات و تظاهرات غیرقانونی استفاده می شد، که اونا خودشون فکر میکنن که به چه سمت داره روند حوادث پیش میره تا در واقع توان سفارت رو هم بیشتر بکنن در قدرت پیشبینی حوادث. و نهایتا محور هشتم، بررسی این که معترضین جوان آیا به دستورات مقام معظم رهبری توجه میکنن یا خیر، به خصوص بعد از نماز جمعه 29/3/88. حالا این کلی این دریافت‌های اطلاعاتی و خبری که ما به صورت روزانه در سفارت مورد بررسی و آنالیز قرار می‌دادیم طبق دستورات سفارت، در کمترین زمان ممکن به صورت گزارشات ویژه از طرف سفارت انگلستان در تهران به لندن ارسال می‌شد. اینجا فکر می‌کنم ذکر این نکته ضروریه که به دلیل رابطه تنگ و تنگ و بسیار نزدیک میان دولت بریتانیا و دولت ایالات متحده، گزارشات سفارت انگلیس در تهران برای مقامات امریکایی هم فرستاده میشه. و از اونجا که خب دولت امریکا عملا فاقد هر گونه امکاناتی در داخل کشور هستش برای دیدبانی و رصد تحولات، این گزارشات بسیار ارزشمند بود برای دولت ایالات متحده و به عنوان یکی از غنی‌ترین منابع خبری و تحلیلی اونها مورد استفاده قرار میگرفت. من در طول مدت زمانی که برای سفارت انگلستان کار میکردم و از نزدیک با خلقیات و روحیات و نیات شناخت پیدا کردم، عملا میتونم بگم به این نتیجه رسیدم که دولت انگلیس در صدد بود به مرتبطین خودش القا کنه که این انتخابات نقطه عطفیه برای کسانی که با نظام زاویه دارن و اونها به اون به این باور برسن که با اقدام مؤثر در این دوره انتخابات میتوانند کشور رو دچار تغییر ساختار و یا حداقل تغییر رفتار بکنن و به اونها امید بدن که در صورت بروز مشکل از حمایت‌های اروپایی‌ها و اتحادیه اروپا برخوردار خواهند بود. من در خاتمه اجازه میخوام که این رو عرض کنم، به دلیل این فعالیت‌هایی که انجام شد، من به همراه 8 تن از همکارانم که از کارکنان محلی سفارت انگلستان بودیم بازداشت شدیم و دو دیپلماتی هم که در تجمعات غیرقانونی شرکت داشتن، یعنی آقای تامبرن و آقای پول بلمی، آقای تامبرن دبیر دوم بخش سیاسی سفارت و آقای پول بلمی معاون بخش ویزا، از کشور اخراج شدن. در حال حاضر هم ریاست محترم دادگاه بعد از این دوره‌ای که طی کردم نسبت به عملکرد گذشته خودم و تخلفاتی که برای محرز شده مرتکب شدم به شدت نادم و پشیمانم و از نظر شما و از ملت عزیز ایران عذرخواهی میکنم، تقاضای عفو و بخشش از محضر دادگاه محترم دارم و این قول رو میدم که در جبران مافات تمام سعی و تلاش خودم رو به کار بگیرم. در خدمتتون هستم.